شما هم موقع کتاب خوندن خوابتون میگیره؟ هیچ اشکالی نداره. طبیعیه. توی این ویدیو میخوام به شما راهکاری یاد بدم که جلوی این مشکل رو بگیرید. پس لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه. توی این پلیلیست و مجموعه من قبلا چند تا ویدیو توضیح داده بودم در مورد اینکه آیا اصلا به کتاب خوندن احتیاج داریم یا نه، اگر قرار مطالعه کنیم چه جور کتابایی باید انتخاب بکنیم و اینکه کیفیت مطالعه از کمیت مطالعه ما خیلی خیلی مهمتره. حالا در قسمت 4 این مجموعه من قراره که بیام در مورد بحث خواب‌آلوده شدن موقع کتاب خوندن صحبت کنم که توی این مسیر شما تنها نیستین. اول قراره با هم عوامل این مشکل رو شناسایی کنیم. وقتی عوامل رو شناسایی کردیم میتونیم براش راهکار هم داشته باشیم. از اولین و مهمترین دلایلی که ما موقع کتاب خوندن تمرکز نداریم و خوابمون میگیره اینه که ما تایم مناسبی رو برای مطالعه انتخاب نمی کنیم و این تقصیر ما هم نیست، یعنی این چیز کاملا طبیعیه. من با دانش آموزان و دانشجوها که قرار امتحان بدن و براشون مطالعه کردن وظیفه و کار حساب میشه صحبت نمی کنم. اصلا زور و ولش کن. من در مورد مطالعه آزادانه و با اختیار خودتون صحبت میکنم. اونا که اصلا بحثشون جداست. اکثر ماهایی که میخوایم کتاب بخونیم کارمندیم، کارگریم، حتی اگه شاغل هم نباشیم خانه داریم و بهترین ساعات زندگیمون رو در طول روز که ذهنمون تازه است، مغزمون سر حاله، داریم فعالیت‌هایی انجام میدیم که این بدن و این ذهن و این مغز ما خسته میشه. بعد که ما دیگه تمام کارامون تمام شد، بعد از ظهر یا آخر شب با کلی خستگی میشینیم میخوایم کتاب بخونیم. خب معلومه که خوابمون میگیره. این بدن محدودیت داره، ظرفیت داره. ما داریم به این بدن فشار میاریم. این یکی از مشکلاته، ولی تنها مشکل نیست. گفتم یکی از مهمترینشه. مشکل دوم مشکل تغذیه است. مخصوصا این مسئله توی جوونا بیشتر رایجه. اینکه ما مواد غذایی درست و حسابی بهمون نمیرسه. یا نهایتا وعده‌های غذاییمون در حد صبحونه نهار شامه و یه سری هله هوله این وسط. مغز ما احتیاج به مواد مغذی داره. صرفا نباید حالا مواد قندی و شیرین و نمیدونم کافئین اینا بخوریم که سر حال بمونیم و نه، بلکه ما باید موادی بخوریم که اصلا سوخت و ساز مغز رو ببره بالا. پنیر گردو بیشتر باید مصرف بکنیم. یا اصلا ممکنه که ما یه سری املاح توی بدنمون کم باشه. مثلا ممکنه پتاسیم یا آهن بدنمون کم باشه و اصلا علت خستگی دائم داشتن و خواب‌آلوده بودن ما فقط برای کتاب خوندن نه، برای موضوعات مختلف دارم میگم. ممکنه از دلایلش این باشه. ممکنه که ویتامین بی بدنمون کم باشه. پس خستگی میتونه یه عامل فیزیکی و بیولوژیک هم داشته باشه. مورد بعدی که مورد مهمیه در سلسله مراتب بعدی خود کتابه. خب شما نمیتونین توقع داشته باشین که همه کتابا به این اندازه براتون جذاب باشه، مخصوصا که شما دارین کتابی رو انتخاب میکنین که آخر شب بشینین پای خوندنش. و حالا میگم این به روحیه افراد، سطح سوادشون خیلی بستگی داره ها. ممکنه که حالا یه آدمی خصوصا نوجوانا برای یه کتاب فانتزی یا پرکشش هزاری هم خسته باشن، بازم حتی 12 شب میشینن اون کتاب رو شروع میکنن به خوندن، چون اون کتاب براشون کشش داره، حوصله‌شو دارن. ولی برای بقیه هم آیا همینطوره؟ نه. ممکنه که یه کتاب فلسفی، یه کتاب مثلا مربوط به مسائل اجتماعی سیاسی، کتابایی که خوبن، مهمن، فوق‌العاده ارزشمندن، ولی کسل کنندن. بیایم قبول کنیم که کسل کنندن. وقتی میایم اینجور کتابا رو بخونیم واقعاً ممکنه اصلا کتابی که انتخاب میکنیم 10 پله از سطح فهم و سواد ما سنگین تر باشه، یا حتی اگه 10 پله هم سنگین تر نباشه به هر حال در حد 1-2 پله سنگین تر باشه و مغز ما عادت نداشته باشه به اینجور محتواها رو خوندن. طبیعیه که خسته بشیم و خوابمون بگیره روی همچین محتواهایی. حتی ممکنه مشکل این نباشه، ممکنه کتابی که داریم میخونیم ببخشید معذرت میخوام جفنگ خالص باشه. خب من یه کتاب میخونم که چقدر حوصله‌ام سر رفت، چقدر دریوریه، چقدر حرف مفت میزنه و بندازیمش اون.
پس ممکنه خود کتابی هم که انتخاب میکنیم جز عوامل خواب آلوده کردن ما باشه. دیگه چه عواملی داریم؟ عوامل محیطی. عوامل محیطی یعنی چی؟ یعنی جایی که آیا میشینیم کتاب میخونیم، صندلیمون خوبه، میزمون خوبه، نور کافی داره، هوا تهویه میشه. این هوا خیلی مهمه، مخصوصا زمستونا. شما تو زمستونا ممکنه بالاخره سیستمای گرمایشی رو توی خونه روشن کنیم، بخاری، اسپلیتر یا حالا هر چیز دیگری هست. خود هوای گرم باعث میشه که شما احساس خواب آلودگی داشته باشین. به تجربتون توی مدرسه رجوع کنین. وقتی که سر کلاس بخاری روشن بود و این همه بچه سر کلاس نشسته بود، این در و پنجره هم بسته بود، اصلا یکم معلم حرف میزد، اگه درس براتون جذاب نبود خوابتون میبرد. خب چرا؟ چون اکسیژن اصلا اومده اونجا پایین. حالا غیر از مبحث درسی و معلم دارم میگم اکسیژن اومده پایین، هوا گرم شده، این کاملا طبیعیه که شما تو این شرایط خوابتون ببره. یا خیلی وقتا حتی خود منو، یعنی اصلا نمیخوام بگم من صبح تا شب پشت همچین صندلی، پشت همچین میزی میشینم کتاب میخونم، اصلا همچین چیزی نیست. من خیلی وقتا رو مبل یا رو تخت اینجوری ولو میشم کتاب میخونم، بعضی وقتا اینوری ولو میشم میخونم. بعضی وقتا تنوع لازمه دیگه، مشکلی هم نداره. ولی اگه زیاد بخوایم توی همچین پوزیشنی کتاب بخونیم، اصلا باعث میشه که گردش خون به مغز یه مقدار اونطور که باید شاید نشه، عضلاتمون خسته بشه، مهره‌های گردن و کمرمون آسیب ببینه، خسته بشه و دائم پشت میز اینجوری شقارق نشستن سر میز کتاب خوندن هم به مرور کسل کننده میشه. آقا یه تکونی بخور، یه زاویه‌ای عوض کن. پس خود عوامل محیطی هم میتونه یه عامل خیلی مهم باشه در این که ما چرا خوابمون میگیره موقع کتاب خوندن. یکی دیگه از دلایل مطالعه بیوقفه است. این بخش رو دانش آموزا و دانشجوها بیشتر بهش دچارن. یا کارمندایی که صبح تا شب مجبورن سر کار به مانیتور زیاد نگاه کنن، یا باید مثلا حالا حساب دارن یا هر چیز دیگری، یا باید در طول روز یه عالمه کاغذ و فرم بخونن، امضا کنن. بعد شب که میان خونه، وای ولم کن دیگه نمیتونم، دیگه نمیکشم، چشم، سرم دیگه اصلا نمیتونم دوباره نوشته نگاه کنم. شما وقتی که در طول روز به واسطه شغلتون یا موقعیت اجتماعی که دارین زیاد مجبورین سرتون تو کتاب و کاغذ و نوشته و مانیتور باشه، دیگه برای کتاب خوندن جون و کشش کافی ندارین. یه موقع دیگه هم هست، این مربوط به ویدئوی قبلی هم هست، طرف میاد میگه که من میخوام یه چالشی رو شرکت کنم، امسال 100 تا کتاب بخونم. خب یکی دو ماه تا پایان سال بیشتر نمونده، یکی دو هفته تا پایان سال بیشتر نیومده، اوکی من پامو میذارم رو گاز، الان هی میشینم میخونم که زودتر کتابایی که به خودم قول دادم تمام کنم تمام بشه، قول دادم بخونم تمام بشه. خب اینجا ما داریم اشتباهی مرتکب میشیم. مطالعه مکرر داشتن خودش باعث میشه که ما خسته بشیم، حالمون از کتاب خوندن و مطالعه به هم بخوره و خسته بشیم، نشینیم دیگه این کار رو بیشتر انجام بده. این خستگی هم خستگی جسمیه، هم خستگی روحی روانیه. بازم تاکید میکنم ویدئوی بعدی رو حتما ببینید. چنل سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره و لطفاً از این چنل حمایت کنید. روز خوبی داشته باشین و خدا نگهدار.